خونم تنید سینه ریزی از جوایل بندازم به گردنید نکنه دست ضعیفم نرسه به دامنید نکنه خونم بیفته عاقبت با گردنید آی بلا بالا بلا قربانی اون نگاهید قربانی را رفتن و قربانی خاک پایید من روز هزار بار به پای تو میمیرم ای چه کار بشود که من گیلم بار جان میگیرم بابا مگه 5 ساعته برو یک روغن بستو بیار وخی بله غلط لط بلیده وخی برو دیگه وخی که میمونه باید بیمونه میگه وخی پشت برو میتونم یک کمان روغن بیارم قیجیر خودی خوب برای وخی برو وخی بدو رای تو بیای بگو میای وخی دیگه تو عارفه بکنه بده بگو بیا پیچی آی بلا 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 قربونی اون نگاهه من روزی از چی گفت بعد من چی گفت بعد آخه آره کجی خودی کجی جو بله کجی خودی برو چیزه خودت تو ببینده کنه تا بازار میری میرم ولی چیکار کنیم میره روغن بخری شما روغن میخونی خونه داری نه دیگه خلاص شده میمون آمدم دیگه و شما بیامدیم میمون آمدیم ما روغن نداره مثلا میره روغن میخریم شما بمورین کفن نخوری سیب داری بله بله که این چه با گوشنه سر بیشون خواهی نشید بله بیا ماما بفرمایید 10 دقیقه میشه بیاین ماما روغن داریم روغن چی ما روغن که به تدگمه نه دیگه پس روغن به تا فرغون میکنم خب تا دیگه اما جان همین روغن 16 لیتر به چند میدین؟ به 16 صد ماما 16 صد بله اینا استی پولا کمه اینا را عباس مدت اینا چندیه؟ 500 خب 500 به 16 صد روغن تو 500 داری چند دیگه ماما میمونه؟ شما 500 دارین 11 صد دیگه ماما میمونه ماما ای که است باجی پیار منه بفهمیدیم ها انا ای امی پولا 500 پیش شما باشه ای امی جگه بیا تو بیا که باشم اینا کو کمه ماما اینا 500 هم بشه میگه تکون نخور 500 اینا کمه ماما خب میفهم کمه میفهم کمه ای باجی پیار منه یعنی شو خالمه خب بفهمیدیم این شو خالی منه باجی پیار میام اینجا بشینه من روغن بده واسطه یک بلوک مفخور گردنم بند باشه بخونیم و میمون آماده البته ببخشید که به تو نمیگیم بدون از اینا مفخور هستم اون تا نیم تو جا ما که میام مفخور نیم از شما مفخورتر نیست ها انا پولا دیگه شما انا من میرم خس کرده از سراخو میارم بریم سایه بریم ها آیا میگه بگیره هست بگیره ها بگیره البته سرای ماما نه دیگه آدمه خب میفهم شما میگیم بگیره خب دیگه تا پولا رو بیاریم که شما هستی امانت امانت این امانت ماما امانت خاک خیانت نکرده دیگه اینجا شیشته ها خب کجای روغن شما روغن دیگه دیگه یک روغن هم چه این نجوری بیایی چشم میام من گوش نیام بله من گوش نیام جوری بیایی خب میاد دیگه هنو که ساعت 10 خود جوری بیایی فقط باجی پیار از اینه ما نه برو شوخی میکردم
اشته گفته اینا باجی پیار منم. معشوقی من 35 سالی و ما باجی اینا میخونم. خب شما که گفتیم باجی پیار از اینا یو. نه اونا شوخی گفتم. خب شما که قبول کردین لالا. نه همین سالی اونا میگم. حالی پولا ما که میسوزه دیگه یا نمیسوزه برو دل جمع باشی. اما من دیگه کچلویم. دل جمع دل جمع. میگم گیلک ها بیا برو بپالی غیب واره لاش به کجا رفتگی؟ کی؟ کجی به کجا رفته؟ آخه مرگ به کجا رفته ما میمون داریم اون مردکه میمون از صبح نیم کجای پس؟ من چی میفهم به کجایه؟ من چی فهم خوب یه باره بپالا کمه چطور با پالو؟ غیب واره لاش گم شده زمین شخص رو تاره بیا برو کم بپال جامعه بله و تو چه نمیری؟ و کجا چی برو میفهم به جا دیگه کجایه؟ من جا دیگه میرم برو بپال بده من چیز تیار کنم برو دیگه بیا یه زد از اینا برو بکس میگم صبر کن تو آخه میمون داریم بعد برو بابا تو صبر کن ملقیه برو تو میگم خوب من میمون یا آخه بیا شدی گلک نمو. برو گلمه آخه شو شد اش بیجه شو شد این نمادی پیلا این پیلا رو نورده خدای در و در کنه مرا می جگا بگیره گم بقیه خودی برن نمیگه باشه برو من این مسلمون رو آزاد کنم. چه کار میشه حالا دیگه کار ما چه کار میشه تو من اینجا چی چه کار میفهم کنی؟ من اینجا میبینیم پیش ما گیرگان با تو حتمه میپیدی. خب بقیده که بیای دیگه این سادش پیدی شوی. آخه این تو چه تو با چه کار کنیم ما خدایا. اینجا جا نداریم خب من میرم. خب کجا میری پیلا ما میسوزه رفیق خب پولا خب ببختیم به بیچاره خنکنده دره و دره گردن و بنا گوشنگیشه و میشه خونینا ایت سر پولو خواه خیلی ببخشیم پولا خو برینا خیلی گناه دارم ایت شب تا صبح نون چای میخورم. پس این روغنا رو چه کار میکنه خیلی روغنا رو به مختین میمونا خویستندن که اونا روغن استفاده نمیکنن نون چای میخورم. باشه همینجا بشید که ما برو خودی خیلی فیخ و گپ زنم خوبه خوبه خب بابای من کجا بپالم با این ساعت 8 بجه شو بستم این کوچه و منطقه رو بگشتم دیگه هم بگردم به رادیو نمیفهم آنه بابا کجیر بیاماد آنه بیاماد کجا بیدی کجیر ابا بیاین بابا بیاماد بیاین ابا ها کجا بیدی تالا مردی لگ ببر بده کن منطقه بگیره غریشال منطقه بیامده پا به چی خاطر وقتی 11 ساعت بده بری و وقتی خب به چی خاطر بگو 11 ساعت ریپیه پولای بده که بره اونا چی گیلک برستیم خودی گیلک برد روغن به فروش کو قرار کرده گیلک با کسی خود 5 ساعت داشتن یعنی گفتن 5 ساعت دی منطقه گفته قیمت روغن می 11 18 16 ساعت قرار کردن گیلک 5 ساعت بده 11 ساعت دیگه بموندن گفته اگر میرم اینجا میشونم من میرم پولا شما بیارم آره برفت تا حالی این که اغلا کمال یاد میگیره کجیر جو ما از این صبح 100 دفعه از این بپرسیدم که کجیر جا ما ایلا نکرد پیش تو گم نشده میگن نه من هیچ جا ایلا نکردم که هیچ جا خودی من نرفته نه چون تو سیک تو با من بودم بگفتم کجیر تو به خونه بیاری گفت اگه خودی من بیام حتما یاد گرفته وقتی 11 ساعت ریپیه با مرتکه بده وای کجا بیدی تو؟ ایچی بابا برفتیم گله گفت بیا برین روغن بخریم برفتیم که خودی روغن بخریم برفتیم تا را برفتیم به فروشگاه قرار کرده اونجا گفت روغن به چنده گفت به 16 ساعت 5 ساعت کسی خودیش تک بداد گفتگان اینجا باش من میرم 11 ساعت دیگه بیار همسه کردن رات و دم ایدن آخر مرتبه گفتم ماما بیا بریم و عقل کمال نداره من شاید یاد برفته باشم بیا ودی انقل کده درس را مرتکه بیا و عباسی ری کنم برای 11 ساعت به مرتکه بده رخ بگیم برای آخی صبح بود 8 بیجه صبح بود آخی تو حاله آخی نیست بشه گوشنگی بابا ایت چشما ما قد عشق دوی دل ما اولان میکن گیلن مرا دا بجه تا عشق بگی شما و تا دی کمک آخی بچه من کسی نی از تو بپرسه تو چرا خودی رو بری او عباس بیا ما گفت بیا برو خودی همی گیلن گرد روغانه بخواه میگم بله
چاش به مو دکون اون مرتگه تو نون نخوردی. بو گفتم مسلمان ها گفتم بیا نون بخوریم من نخوردم خجالت کشیدم. وای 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 وای.